میدونی خطرناکترین و کشنده ترین آدمای روی زمین چه کسانی هستند؟ میدونی نیروهای ویژه یا اسپشیال فورس، تکاور، کاماندو، رنجر به چه کسانی گفته میشه؟ چه آموزش هایی میبینن؟ چه سبک های رزمی یاد میگیرن که اونها رو تبدیل به یک ابرمن یا ماشین جنگی میکنه که از پس مأموریت های غیر ممکن برمیان؟ اینها سوالایی هستن که خیلی از من پرسیده میشن. توی این ویدیو میخوام کامل همشون رو بهت بگم. با من همراه باش. درود و ارادت. محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و دفاع شخصی. در این زمینه‌ها و زمینه‌های مرتبط مثل همین ویدیو تولید محتوا میکنم. اگر اولین باره که ویدیوهای ما رو میبینی، کانالمون رو سابسکرایب کن تا محتواهای ارزشمند، کاربردی و جذاب ما رو از دست ندیم. خیلی سریع میریم سراغ موضوع ویدیو. اول باید به این بپردازیم که به چه افرادی نیروهای ویژه یا اسپشیال فورس که میشه معادل انگلیسیش گفته میشه. نیروهای ویژه به نخبه ترین نیروهای نظامی، زبده ترین نیروهای نظامی یا بهترین نیروهای نظامی یک کشور گفته میشه که میتونن از پس مأموریت هایی بر بیان که سربازهای معمولی نمیتونن اون کارها رو انجام بدن و اون مأموریت‌ها رو به درستی به اتمام برسونن. اعضای این نیروهای ویژه افرادی هستند که از بین داوطلب‌های نیروهای نظامی گلچین شدن، یعنی بهتریناشون انتخاب شدن و بعد با توجه به وظایفی که میخواستن براشون تعیین بکنن، آموزش‌های تخصصی و پیشرفته‌ای رو در زمینه‌های مورد نیاز دیدن. حالا این نیروهای ویژه به دسته‌های مختلفی بر اساس ارگانی که توش مشغول به کار هستن، موقعیت جغرافیایی و فرهنگی که داخل خدمت میکنن، آموزش‌هایی که میبینن و وظایفی که دارن، براشون یک سری القاب و عناوین وجود داره که مورد استفاده قرار میگیره که توی کشورهای مختلف هم با هم متفاوته. در کل نیروهای ویژه یک اصطلاح کلیه و یک سری زیر شاخه ها داره. حالا یکی از شاخه های نیروهای ویژه توی ایران که خیلی مشهوره و حدوداً به بیشتر نیروهای ویژه ایران گفته میشه، تکاور هست. تکاور به معنای جنگجوی یکه و تنها هست. توی بعد جهانی یک سری عناوین دیگه هم هست مثل کاماندو، رنجر یا همون واژه حالا نیروهای ویژه که انگلیسیش میشه اسپشیال فورس. در موردش براتون توضیح میدم. اما مشهورترین نیروهای ویژه ایران تکاورها هستن که معروفترینشون تیپ 65 9 هست که این تیپ تکاور مابقی نیروهای ویژه توی ایران، مابقی تکاورها رو هم آموزش دادن. خب این تکاورها نیروهای ویژه چند منظوره هستن، یعنی برای طیف وسیع از عملیات‌ها آموزش داده میشن و قابلیت‌های زیادی دارن، از جمله مهارت رزمی بالا برای آزادسازی گروگان‌ها، واکنش سریع به عنوان نیروی ضربتی و نفوذ و شناسایی توی خاک دشمن، درگیری‌های مستقیم و غیر مستقیم، جنگ‌های متعارف و غیر متعارف. توی همه این عملیات‌ها مورد استفاده قرار می‌گیرن. یک سری عملیات‌های دیگه هم هست دیگه، من بخوام بگم لیستشون خیلی بلنده، حالا در ادامه هم در موردشون صحبت می‌کنه. این تکاورها یک سری آموزش‌های عمومی دارن که حدوداً همه تکاورها اونها رو می‌گذرونن. مثلا در یک حد مناسبی همشون چتربازی رو یاد می‌گیرن، در یک حد مناسبی همشون قواسی رو کار می‌کنن، تیراندازی رو کار می‌کنن، هنرهای رزمی رو به خوبی کار می‌کنن، نبرد تن به تن رو یاد می‌گیرن و کار کردن مثلا با انواع بیسیم و سیستم‌های ارتباطی رو یاد می‌گیرن که در ادامه کامل در موردشون صحبت می‌کنیم. اما باز این تکاورها با توجه به نیرویی که در اون خدمت میکنن بسته‌بندی میشن و با توجه به اون موقعیت جغرافیایی و فرهنگی که دارن یک سری آموزش‌های تخصصی میبینن. مثلا تکاورهای نیروهای دریایی در زمینه مثلا عملیات‌های آبی خاکی، غواصی، استفاده کردن از تجهیزات دریایی بیشتر آموزش میبینن. یا تکاورهای نیروی زمینی، مثلا عملیات‌هایی که توی جنگل، توی بیابون، توی کوهستان، توی اینطور شرایط ها هستن رو بیشتر
آموزش میبینن، تخصصی تر یاد میگیرن، جنگ های شهری رو تخصصی تر یاد میگیرن. پس با توجه به نیرویی که توی اون خدمت میکنن و نیازی که دارن، باز آموزش های تکاورا ممکنه که توی یک سری از زمینه ها تخصصی تر باشه. مثلا توی ایران بیشتر به نیروهای ویژه تکاور گفته میشه، اما معادلش توی زبانهای دیگه، توی کشورهای دیگه کاماندو به کار میره و رنجر هم گفته میشه، اسپشیال فورس یا همون نیروهای ویژه هم گفته میشه. حالا ممکنه القاب دیگه‌ای هم داشته باشه. کاماندو بیشتر به نیروهای ویژه‌ای گفته میشه که تمرکزشون روی عملیات‌های ضربتی و واکنش سریعه. عملیات‌های پرخطر و کوتاه، مثلا 24 ساعت تا 48 ساعت، تمرکزشون روی این نوع عملیات هاست که حالا توی یک سری کشورها به این نیروها که تمرکزشون روی این عملیات هاست میگن کاماندو. توی یک سری کشورها فقط بهشون میگن نیروهای ویژه. توی یک سری از کشورها به نیروهای ویژه‌ای که جنگیدن توی شرایط مختلف، توی موقعیت‌های جغرافی مختلف، مثل جنگل، مثل کوهستان، مثل محیط‌های شهری و بیابون و دریا رو بلدن، میگن رنجر. و مثلا برای نفوذ و شناسایی ازشون استفاده میشه. یه اینطور عملیات هایی به اینها میگن رنجر، که اگر به توضیحاتم توجه کرده باشید متوجه میشید که واژه تکاور که ما توی فارسی استفاده میکنیم یه چیزی معادل هر دوی این دوتا لقبه. یه موضوعی هست که خورده پیچیده است، امیدوارم که به خوبی متوجه شده باشید. خب میریم در ادامه به این بپردازیم که چه آموزش هایی میبینن که اونها رو به ابر انسان یا ماشین های جنگی تبدیل میکنه که میتونن از پس مأموریت های غیر ممکن بر بیان. آموزش هایی که میبینن رو به 5 بخش تقسیم کردم که با هم بخش به بخش جلو میریم و بهتون میگم که در هر بخش چه آموزش هایی میبینن. میریم سراغ بخش اول، آمادگی جسمانی و سازگاری. تمرین های این بخش بسیار سخته و هر کسی نمیتونه از پسشون بر بیاد. باید بهتون بگم که تمرین ها و آموزش هاشون در شرایط خیلی سخته، یعنی در شرایط معمولی بهشون آموزش داده نمیشه. مثلا بهشون اجازه نمیدن که خواب کافی داشته باشن، باید در حالت کمخوابی تمریناتشون رو انجام بدن، یا بهشون اجازه نمیدن مثلا وقتی امروز تمرین کردن به خوبی بدنشون ریکاوری بشه و بعد برن برای تمرین بعدی. فرداش باید باز با بدن کوفته، با بدن درد، با بیحالی تمریناتشون رو انجام بدن. و اینکه این تمرین هایی که در ادامه بهتون میگم رو توی موقعیت های جغرافی مختلف مثل جنگل، مثل کوهستان، مثل بیابون و توی برف انجام میدن که برای هر شرایطی آماده باشن و باهاش سازگار بشن. آموزش ها و تمرین هایی که میبینن شامل دویدن های استقامتی و طولانی مدت، حمل کوله پشتی سنگین برای مسافت های طولانی، شنا کردن توی مسافت های طولانی و بالا رفتن از طناب پایین اومدن، انواع حرکت های بدنسازی از شنا و اسکوات و بارفیکس گرفته تا صخره‌نوردی و تمرین های بدنسازی فانکشنال که جوری طراحی شدن که روی فعالیت هاشون توی عملیات و درگیری بیشترین تأثیر رو بذاره. یعنی تمریناتشون شبیه سازی شده است، مثل همون حالتی که دارن با اسلحه راه میرن و تیراندازی میکنن، حالت هایی که مثلا دارن از یک جایی بالا میرن پایین میان. توی تمریناتشون اینها لحاظ میشه که باعث میشه عضلات درگیر توی اجرای حرکت هاشون، توی تیراندازیشون، توی از هلیکوپتر مثلا با طناب پیاده شدنشون یا توی بالا رفتنشون از یک جایی بهترین عملکرد رو داشته باشن، به اوج عملکرد ژنتیکی خودشون برسن. تمام قابلیت های مورد نیازشون از جمله قدرت، سرعت، توان، استقامت که خود استقامت چند نوع داره، فرزی، چابکی، ضربه‌خوری، انعطاف، موبیلیتی، همه اینها تا بالاترین سطح ممکن توی ژنتیکشون به وجود بیاد، به دست بیاد. وقتی این مأموریت ها رو توی شرایط سخت پشت سر میذارن، بسیار با شرایط مختلف هم از لحاظ جسمی هم از لحاظ ذهنی سازگار میشن. بخش دوم، مهارت های پیشرفته رزمی. این بخش خودش شامل 4 قسمت میشه. قسمت اول یادگیری هنرهای رزمی ترکیبی یا اختصاصی. بخش دوم یادگیری نبرد تن به تن توی محیط‌های مختلف و
کار با سلاح سرد و خلع سلاح. 3. تیراندازی پیشرفته با انواع تفنگ‌ها. 4. یادگیری تاکتیک‌های انفرادی و گروهی برای نبرد. به هر 4 قسمت می‌پردازیم. بسیار جالب و جذاب این بخش. قسمت اول که یادگیری هنرهای رزمی ترکیبی یا اختصاصی. در این مرحله توی یک سری کشورها یا فنون گلچین شده و کاربردی چندین سبک رزمی رو یاد میگیرن، مثل MMA که میشه میکس مارشال آرت، یعنی هنرهای رزمی ترکیبی رو یاد میگیرن که این سبک ها شامل بوکس، مویتای، جودو، جوجیتسو، کیوکوشین کاراته، وینگ چون، گاهی تکواندو و رشته های دیگه‌ای هم ممکنه جزشون باشه، مثلا ووشو. توی هر کشوری با توجه به نیاز اون یگان ممکنه چند تا از این سبک ها رو بهشون آموزش بدن. ترکیب این سبک ها باعث میشه که اون تکاور بتونه توی هر فاصله‌ای، توی هر محیطی، توی هر شرایطی تکنیک‌های مناسبی رو اجرا بکنه، فنون مناسبی رو بلد باشه که به خوبی بتونه از پس شرایط بر بیاد. ایران یکی از این کشورهاست که به صورت ترکیبی، به صورت گلچین شده از سبک‌های مختلف به تکاورها و نیروهای ویژه‌اش آموزش میده و سبک اختصاصی نداره. اما یک سری از کشورها، مثلا اسرائیل، برای نیروهای نظامیش یک سبکی طراحی کرده به نام کاراو ماگا که این سبک باز ترکیبی از فنون گلچین شده چندین سبکی و تمرکزش روی اینه که در مقابل مهاجم یا مهاجمین نیروهای نظامی بتونن در کمترین زمان ممکن پیروز بشن و اونها رو از کار بندازن. از کشورهای دیگه‌ای که سبک اختصاصی دارن میشه به آمریکا و روسیه اشاره کرد. مثلا روسیه سبک اختصاصی سیستما و سامبو رو داره که برای نیروهای نظامیش طراحی شده و ترکیبی از فنون گلچین شده چندین سبک رزمی هستن که به شدت کاربردی ان و برای آمریکا یک سبک اختصاصی برای یک سری از نیروهای نظامیشون دارن. یک سری از نیروهای نظامیشون فکر کنم FBI با همون سبک کاراو ماگای اسرائیلی کار میکنن. به هر حال با توجه پس به اینکه اون نیروهایی که دارن آموزش میبینن قراره چه عملیات‌هایی رو انجام بدن، در یک حالت میان سبک‌ها رو مناسب با اون به صورت ترکیبی بهشون آموزش میدن که بیشتر روی مثلا ضربات حالا کار بکنن یا فنون قفل و گرفتن، اینکه چه مأموریت‌هایی دارن و چه فنونی بیشتر به کارشون میاد لحاظ میشه، یا اینکه سبک اختصاصی دارن و دیگه با اون سبک آموزش میدن. میریم سراغ قسمت دوم، نبرد تن به تن و کار با سلاح. در این مرحله مبارزه کردن رو توی محیط‌های مختلف، محیط بسته، محیط باز، شرایط مختلف تمرین میکنن. کار با سلاح سرد از جمله چاقو، تونفا و باتون رو یاد میگیرن. در بعضی از مواقع اگر نیاز باشه بهشون کار با چوب، کار با شمشیر، قمه یا حالا سلاح‌های دیگه هم آموزش داده میشه. علاوه بر اینها آموزش خلع سلاح هم آموزش داده میشه که یعنی اگر نیروها یا سلاح سرد داشتن یا سلاح نداشتن و مهاجم سلاح داشت، بتونن اون سلاح رو ازش بگیرن، خلع سلاحش کنن و شکستش بدن. توی این بخش دفاع شخصی ویژه‌ای به نیروهای نظامی آموزش داده میشه که به خوبی کاربردی باشه. خب تا اینجا فهمیدیم که با دست خالی و با سلاح چه آموزش‌هایی میبینن. در مورد چاقوهایی هم که استفاده میکنن یک ویدیو ساختم، میتونید توی کانال ببینید. میریم سراغ قسمت سوم، تیراندازی پیشرفته. در این مرحله باید در مرحله اول کار با سلاح‌های سبک مثل اسلحه‌های کمری و سلاح‌های تهاجمی انفرادی مثل سلاح‌های معروف رو بخوام بگم مثل کلاشینکوف، M4، M16 یا تفنگ مصاف که به تازگی به نیروهای ویژه ایران داده شده رو یاد بگیرن و بتونن به خوبی باهاش کار بکنن. توجه کنید وقتی میگم تیراندازی پیشرفته رو یاد بگیرن، بتونن توی حالت‌های مختلف این رو یاد بگیرن، یعنی توی راه رفتن، دراز کشیده، توی ارتفاع، توی شرایطی که آب و هوا بارونیه، باد شدید میاد، برف میاد یا هدفشون حرکت میکنه در حال جابجا شدن، بتونن بهش تیراندازی بکنن. در مرحله بعد باید کار با تفنگ‌های نیمه سنگین رو یاد بگیرن که شامل تیربارها و نارنجک اندازها میشه. در مرحله بعدش هم باید کار با اسلحه‌های سنگین و تفنگ‌های تک‌تیراندازی رو یاد بگیرن، کار با ضد هوایی‌ها رو یاد بگیرن و تفنگ‌های
این چنینی. همه اینها رو باید جوری یاد بگیرن که توی هر شرایطی بتونن ازشون استفاده کنن. بریم سراغ قسمت 4، تاکتیک های نبرد انفرادی و گروهی که شامل آرایش های نظامی، کمین، ضد کمین، پاکسازی، شبیخون، تکنیک های نبرد توی محیط های جغرافیایی و فرهنگی مختلف، پاکسازی یک منطقه‌ای که توش نیروهای دشمن هست رو یاد بگیرن، بفهمن که چه استراتژی هایی باید اونجا استفاده کنن. همه اینها رو در این قسمت آموزش می‌بینن. بخش 3، بقا و زندمانی. در این بخش اول بهشون آموزش میدن و بعد تمرین میکنن و همون تمرین یه جورایی براشون آزمون هم محسوب میشه. خب توی این بخش اول میان بهشون آموزش میدن که چطوری توی شرایط مختلف، توی موقعیت‌های جغرافی مختلف مثل کوهستان، جنگل، بیابون، دریا بتونن برای خودشون آب و غذا تهیه کنن. بدون تجهیزات کار خیلی سختیه. بتونن برای خودشون پناهگاه بسازن، برای خودشون سلاح بسازن و بتونن در مقابل خطرهایی که وجود داره از خودشون دفاع کنن. در این مرحله بهشون کمک‌های اولیه پیشرفته رو آموزش میدن که اگر خودشون یا همراهشون آسیب دید بتونن از پس اون آسیب بر بیان، خوبش کنن. تا یه حدی بهشون آموزش میدن که از پس یک سری بیماری‌ها بر بیان با کارهایی که میتونن انجام بدن، داروهایی که بتونن درست بکنن، چیزایی که دم دستشونه. در کنار اینها باید جهتیابی بدون تجهیزات هم یاد بگیرن. وقتی اینها رو بهشون آموزش دادن توی همین شرایط قرارشون میدن. مثلا توی بعضی از کشورها میبرن 1 هفته تکاور رو فقط با یک چاقو یا حتی همون هم بهش نمیدن، توی یک کوهستان اون رو رها میکنن، این باید اونجا دووم بیاره و زنده بمونه. بعضی وقتها توی یک سری از کشورها 3 روز 2 روز این کار رو انجام میدن تا تست بکنن اون فرد رو، ببینن که آیا میتونه از پس این شرایط بر بیاد یا نه. بخش 4، مهارت‌های تخصصی. در این بخش موارد زیادی آموزش داده میشه. هر نیروی ویژه‌ای که در این بخش آموزش داده میشه با توجه به عملیات‌هایی که قرار انجام بده و وظایفی که قرار داشته باشه، یک سری از این موارد رو بیشتر روش کار میکنه. تمرکزشون روی یک سری از این مواردی که توی این بخش آموزش داده میشه بیشتره و بقیه موارد رو در حد نیاز یاد میگیره. کار با انواع مواد منفجره که میشه شناسایی و استفاده از مواد منفجره مختلف، حمل و نقلشون و نحوه خنثی‌سازیشون، خنثی‌سازی مین، استفاده از مین‌ها توی شرایط مختلف. در کنار اینها انفجار انواع سازه‌ها رو یاد میگیرن، مثل ساختمان‌ها، پل‌ها و جاهای دیگه‌ای که ممکنه توی عملیاتشون بخوان اونجا رو منفجر کنن. مورد بعدی که آموزش می‌بینن زبان‌های خارجی هست که با توجه به موقعیتی که قرار داخلش عملیات اجرا کنن و اونجا فعالیت داشته باشن، زبان‌هایی که براشون تعیین میکنن رو باید یاد بگیرن که به خوبی بتونن توی عملیات عملکرد خوبی داشته باشن، به خصوص توی نفوذ و شناسایی و زمان‌هایی که توی خاک دشمنن بتونن خیلی خوب کارشون رو انجام بدن. یکی دیگه از مواردی که بهشون آموزش داده میشه غواصی و عملیات‌های تخصصی دریایی هست. این آموزش‌ها حدوداً برای همه نیروهای ویژه است، اما مثلا نیروهای ویژه دریایی مثل تکاورهای نیروهای دریایی مثلا ایران SPS روی این آموزش‌ها تمرکز بیشتری دارن. در این بخش غواصی رو به خوبی یاد میگیرن، کار کردن با انواع تجهیزات دریایی رو یاد میگیرن، حتی استفاده کردن از زیردریایی‌های کوچیک یا ناوهای کوچیک رو یاد میگیرن، کار کردن با قایق‌های تندرو رو یاد میگیرن، انفجارهای زیرآبی رو یاد میگیرن، عملیات‌های آبی خاکی رو یاد میگیرن و یک سری چیزای دیگه‌ای که توی عملیات‌های دریایی مورد استفاده قرار میگیره. مورد بعدی که بهشون آموزش داده میشه چتربازی و هلیبورن هست. البته اگر اشتباه نکنم و تلفظش همین باشه. هلیبورن یعنی همون پیاده شدن از هلیکوپتر. توی این بخش میان پرش از هواپیما با چتر رو در ارتفاعهای مختلف و آب و هوای مختلف، پرش با تجهیزات کامل رو بهشون آموزش میدن و در قسمت هلیبورن هم
بهشون آموزش میدن که چطوری از هلیکوپتر پیاده بشن، مثلا زمانی که درگیریه و باید نیروها از هلیکوپتر پیاده بشن و وارد درگیری بشن توی موقعیت هایی که طوفان باد شدیده و شرایط به هم ریخته‌ای. مورد بعدی که آموزش می‌بینن جنگ الکترونیک و مخابرات پیشرفته است. در این بخش بهشون کار با انواع بیسیم و راه‌های ارتباط امن رو آموزش میدن. شنود و ضد شنود رو یاد میگیرن، یعنی یاد میگیرن چجوری دشمن رو شنود کنن و یعنی ارتباطاتشون رو شنود کنن، مثلا حالا از طریق بیسیم با هم در ارتباطن چجوری بشنون که اونا دارن چیکار میکنن و خودشون یه کارایی بکنن که دشمن نتونه صدای اونها رو یا ارتباطشون رو شنود کنه. رمزنگاری و رمزگشایی پیام ها رو یاد میگیرن که ارتباط ایمن‌تری داشته باشن و با جنگ الکترونیک، اصول و مبانی جنگ سایبری آشنا میشن و تهدیدات مجازی. به صورت کلی دارم در موردشون صحبت میکنم، اما اینها جزئیات بیشتری داره و وقتی میخوان آموزش ببینن چیزای خیلی بیشتری در این زمینه‌ها بهشون یاد میدن. یکی دیگه از مواردی که به نیروهای ویژه آموزش داده میشه تکنیک ها و مهارت رهایی گروگان هاست که این خودش یه موضوع خیلی وسیعه و آموزش‌های مختلفی رو در این زمینه می‌بینن. مورد بعدی که بهشون آموزش داده میشه تکنیک‌ها و تاکتیک‌های مقابله با تروریسم. خب رسیدیم به بخش آخر، بخش پنجم، آموزش روحی روانی و مقاومت. در این بخش آموزش‌ها و تمرین‌هایی رو به نیروهای ویژه میدن که باعث میشه در شرایط بحرانی و شرایطی که فشار روحی روانی روشون زیاده بتونن تحمل کنن، بتونن تصمیم‌های صحیح و سریع بگیرن و اعتماد به نفس خودشون رو حفظ کنن. تمرین‌هایی رو در این بخش دارن که بتونن در مقابل بازجویی مقاومت کنن. با تکنیک‌های مختلف بازجویی و نحوه عملکرد صحیح در مقابلشون رو بهشون آموزش میدن. البته فقط آموزش نیست دیگه، تمرین هم هست که این کارها رو انجام میدن، توی این شرایط قرارشون میدن تا سازگار بشن، تا از آموزش‌هایی که دیدن استفاده بکنن و مسلط بشن. در این بخش آموزش‌های دیگه‌ای در زمینه کنترل تمرکز، تغییر تمرکز از روی فشار و درد به روی نقاط مثبت برای حفظ روحیه‌شون و عملکرد بهتر بهشون آموزش داده میشه. یک سری تکنیک ها رو بهشون یاد میدن که بتونن واکنش های غیر ارادی خودشون رو کنترل کنن. مثلا یک سری تکنیک های بازجویی هست که بازجو با انجام دادن اونها باعث میشه فردی که داره بازجویی میشه به صورت غیر ارادی یک واکنشی نشون بده که بهشون یک سری اطلاعات بده، بهشون کمک میکنه و توی تمرین ها، توی آموزش هایی که به نیروهای ویژه میدن بهشون یاد میدن چطوری بتونن این واکنش های غیر ارادی خودشون رو کنترل کنن. در کنار اینها تمرین های بازجویی های سخت، تمرین هایی که داخلشون تحرکشون رو محدود میکنن، تحت فشار زیادی قرارشون میدن، از لحاظ روحی روانی و جسمی هم دارن و مثلا فشارهایی که حتی براشون دردآوره تا بتونن به خوبی در این زمینه مقاوم بشن و از لحاظ ذهنی و جسمی سازگار بشن. خب به انتهای ویدیو رسیدیم. اگر محتوا برات مفید بود، جذاب بود، ممنون میشم که با لایک و نظر دادن ازم حمایت کنی تا محتواهای ارزشمند بیشتری برات بسازم. جاوید باشی.